عشق بازی و جوانی و شراب لعل فام، مجلس انس و حریف همدم و شرب مدام، ساقی شکر دهان و مطرب شیرین سخن، هم نشینی نیک کردار و ندیمی نیک نام، شاهدی از لطف و پاکی رشک آب زندگی، دلبری در حسن و خوبی غیرت ماه تمام، بزمگاهی دلنشان چون قصر فردوس برین، گلشنی پیرامنش چون روضه دارالسلام، صف نشینان نیک خواه و پیشکاران با ادب، دوستداران صاحب اسرار و حریفان دوستکام، باده گلرنگ تلخ تیز خوشخوار سبک، نقلش از لعل نگار و نقلش از یاقوت خام، غمزه ساقی به یغمای خرد آهخته تیغ، زلف جانان از برای صید دل گسترده دام، نکته دانی بذلگو چون حافظ شیرین سخن، بخشش آموزی جهان افروز چون حاجی قوام، هر که این عشرت نخواهد خوشدلی بر وی تباه، وان که این مجلس نجوید زندگی بر وی حرام.